میگن مرد باید کم غذا بخوره چون انگار ظاهرا معده مرد با بقیه موجودات فرق داره. انگار یه آپدیت ناقص از طبیعته که همیشه گشنه مقصره. مرد فقط باید بشینه یه لقمه بزنه و فقط زنده بمونه. آهای حرومزاده ها، من هنوز زنده. مثل نرم افزار باگدار که همه امیدوارن کرش نکنه. حالا جالبیش اینجاست بچه‌ها، اگر بچه غذا زیاد بخوره میگن که بابا اینجا هم چه اشتهایی، ولی اگر مرد توی مهمونی زیاد غذا بخوره میگن چرا داره از بیت المال میزنه این خارکن. بچه یه باگی عجیب دیگه مهمونی اینه که مثل سگ گشنته و آخرای بشقاب تیو غذا داره تمام میشه، میخوای یه بشقاب دیگه هم غذا بزنی ولی یه نفر مثلا یه فلک زده میاد بهت میگه که بفرمایید تو رو خدا خالی کنی، بعد تو هم قفلی میزنی که نه من سیرم و بعدش توی دلتون کلی فوش نثارش میکنن که ای دهنت و بعد آخرا میبینی که کلی غذا مونده و تو هم در حسرت بزرگ. تا حالا فکر کردیم به وقتایی که پسر با دوستاشون میرن بیرون غذا میخورن سر میز که میشینن تو یه چشم به هم زدنی میبینین که کل غذا نیست و نابود شده. میدونین چرا؟ میدونی چرا؟ چون از قبل عقده کم خوردن تو دلشون هست و جدی میفرمایی؟ وقتایی که میخوام برن بیرون با دوستاشون غذا بخورن از 2-3 روز قبل یه دکتر میرن که معدهشون رو شستشو بده بلکه جا بیشتر باز کنن برای غذا. حالا جدای از اونها مثل وقتی که دوست حساب میکنه غذا رو یه چیز دیگه است. قبول داریم؟ اگه آدم استرن. حالا یه بار دیگه برگردیم به اون جمله مرد باید کم غذا بخوره. حالا این جمله یه جورایی ضد عقله. چون فرض کنیم مثلا یه فردی که 100 کیلو میخواد بره باشگاه و تمرین میکنه و وقتی که میاد خونه در اصل باید 10 کیلو غذا بخوره طبق اون وزنش مثلا. بعد میاد طبق این اصل غذاش رو میذاره یه خورده سالاد، نتیجهش هم میشه این که دنبل ازش سنگین‌تره و میگه که مردونگی همینه. نه رفیق، مردونگی این نیست. مردونگی اینه که بدون نیاز بدن چقدر همون اندازه غذا بخوری، نه اینکه جلوی دیزی خودتو سانسور کنی. باز البته بچه‌ها این کلی بوده، فکر نکنین که پرخوری خوبه، نه در اصل بچه‌ها همه چیز به طرز تفکر خودتون بستگی داره. لایک و سابسکرایب کن مشتی تا ویدیو بعد.